این ویدیو قراره بریم به عصر تایتان ها و از چطوری به قدرت رسیدن زئوس خدای خدایان یونان بگیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. زئوس به عنوان یک شاهزاده یا کسی که قرار بود به جایگاه فرمانروایی برسه متولد نشد. حتی اینجوری میشه گفت که اون در ابتدا جایگاهی پایین‌تر از یک اسطوره رو داشت و ممکن بود تا ابد زندانی هم بشه. شاید واسهتون جالب باشه که پدر زئوس یعنی کرونوس هم چنین تجربه‌ای رو از سر گذرونده بود و یک جورایی پدر و پسر سرنوشت مشابهی داشتن. به همین دلیل برای درک بهتر این موضوع که زئوس چطوری به قدرتمندترین اسطوره اساطیر یونان تبدیل شده، باید بریم سراغ داستان پدرش یعنی کرونوس، فرزند گایا و اورانوس. طبق افسانه‌های یونانی میشه گایا رو به شکل زمین و اورانوس رو به شکل آسمون تصور کرد. البته در نگاره‌ها نقش‌هایی که اونا رو به تصویر میکشن بیشتر جلوه انسانیشون رو نشون میدن و مثل آدم تصورشون میکنن. ولی خب این صفات چیزایی که بهشون نسبت داده شده و به نوعی یک جور معرفی برای جایگاه و قدرتشون بوده. با اینکه اورانوس قدرتمندترین ایزد کل جهان محسوب میشد و هیچ کس جرأت اینو نداشت جایگاهش رو تهدید کنه، فقط بیان یک پیشگویی اونو حسابی متزلزل و نگران میکنه. این جمله که قراره توسط یکی از فرزندانش از تخت فرمانروایی پایین کشیده بشه و قدرت رو از دست بده. این پیشگویی انقدر روی اورانوس تأثیر میذاره که بعد به دنیا اومدن هر کدوم از بچه‌هاش اونا رو زندانی میکنه تا به نوعی جلوی پیشگویی رو گرفته باشه. بچه‌های اورانوس و گایا نژادهای مختلفی داشتن که مهمترینشون تایتانا بودن. این وسط گایا هم که به عنوان مادر و هم به عنوان همسر اورانوس ازش یاد میشه، از حبس شدن بچه‌هاش حسابی عصبانی میشه و دنبال راهی میگرده تا اونا رو نجات بده. این موضوع ادامه داره تا به دنیا آمدن آخرین تایتان یعنی کرونوس. تا اون موقع بعد به دنیا آمدن کرونوس، گایا و اورانوس علاوه بر 12 تایتان که 6 تاشون دختر و 6 تاشون پسر بودن، بچه‌های دیگه هم مثل سایکلاپس ها یا همون غول‌های یک چشم، الهه‌های انتقام، گیگانت‌ها و هکاتونکایرها رو هم داشتن که هر کدومشون نسل‌های از موجودات افسانه‌های یونان حساب میشن. خلاصه گایا که حسابی دلش از اورانوس پر بود، کوچکترین و شجاع‌ترین تایتان یعنی کرونوس رو با یک داس سراغ اورانوس فرستاد. پیشتر گفتیم که هر کدوم از ایزدها یک شکل انسانی داشتن و یک ماهیت ماورایی. در واقع کرونوس هم علاوه بر شکل انسانی ماهیت زمان رو داشت و توانایی‌های اون به این شکل تصور میشه. طبق داستان‌ها کرونوس پدر خودش اورانوس رو با داسی که توسط مادرش یعنی گایا ساخته شده بود به اصطلاح اخته میکنه و بعد از شکستش اونو در اعماق تارتاروس، تاریک‌ترین و عمیق‌ترین منطقه جهان افسانه‌های یونان زندانی میکنه. البته تارتاروس ماهیت عجیبی داره که همزمان به عنوان یک مکان و یک موجود باستانی هم شناخته میشه. حتی در بعضی منابع گفته شده که اورانوس میتونه فرزند گایا و تارتاروس باشه. خلاصه اورانوس قبل از زندانی شدن جمله‌ای رو به کرونوس میگه که زندگی اونو حسابی تحت تاثیر قرار میده. اینکه یکی از فرزندان تو هم علیه قیام میکنه و فرمانروایی رو از چنگت در میاره. این پیشگویی دوم توسط گایا هم تایید شد و خب کرونوس این موضوع رو هرگز فراموش نکرد. در ادامه عصر تایتان ها شروع میشه و کرونوس با کمک برادران و خواهرانش حکومت خودش رو شروع میکنه. از اونجایی که تایتانا بیشتر به ازدواج درون خانواده اعتقاد داشتن، پادشاه جدید با خواهرش یعنی رئا که اونم یکی از تایتانا محسوب میشد ازدواج کرد. اما رئا که خودش هم طعم اصالت رو چشیده بود، فکرش رو هم نمی‌کرد که کرونوس ظالمانه تر از اورانوس با بچه‌هاش برخورد کنه. کرونوس پیشگویی پدر و مادرش رو خیلی جدی گرفت و همین موضوع باعث شد تا بعد از به دنیا آمدن هر کدوم از بچه‌هاش اونا رو در جا بخوره. یعنی نمیخواسته حتی فرصت قیام برای هر کدوم از بچه‌هاش وجود داشته باشه تا مبادا سرنوشت پدرش برای خودش هم تکرار بشه. اما رئا هم حسی مثل گایا پیدا کرده بود و با این موضوع که همسرش تمام بچه‌هاشون رو میخوره کنار نمیومد. وقتی که زئوس به دنیا اومد، کرونوس خواست تا اون رو پیشش بیارن تا مثل بقیه بچه‌هاش اون رو هم ببره. ولی رئا و گایا با هم متحد شدن
تا هر جور شده زئوس رو زنده نگه دارن. خب اینجا یکم جریان عجیب میشه، چون طبق داستان رئا و گایا سنگی رو قنداق پیچ میکنن و میبرن پیش کرونوس و اونم بدون اینکه متوجه این کلک بشه سنگ رو میخوره. با انجام این کار گایا و رئا موفق میشن که زئوس رو نجات بدن و دور از چشم پدرش به جزیره به نام کرت ببرن تا اونجا زندگی کنه. احتمالاً میدونین که جزیره کرت در واقعیت هم وجود داره و جزئی از کشور یونان محسوب میشه. در ادامه داستان خیلی اطلاعات دقیقی نیست که زئوس توسط چه کسانی توی جزیره کرت بزرگ شد. بعضی منابع میگن که توسط موجوداتی به نام نیمف که به عنوان حوری یا الهه طبیعت هم شناخته میشن و بعضی روایت دیگه هم میگن که توسط یک بز و بعضی هم نقش گایا و رئا رو به طور مستقیم در رشد زئوس مؤثر میدونن. به هر حال وقتی زئوس بزرگ شد با کمک گایا و رئا تونست به عنوان کسی که نوشیدنی سرو میکنه وارد اقامتگاه کرونوس بشه. در همین حین دخترعموی زئوس یعنی متیس، دختر اوکیانوس، خدای دریاها و اقیانوسها، معجونی رو درست کرد و به زئوس داد تا در یکی از نوشیدنی‌های کرونوس بریزه. کرونوس که این نوشیدنی رو میخوره تمام بچه‌هاش که تا اون موقع بلعیده بود رو بالا میاره. خب این باعث میشه تا جنگ عظیم بین تایتانا و خدایان یونان که المپ نشینان لقب داده میشدن صورت بگیره. از لحاظ تعداد المپ نشینان خیلی کمتر از ارتش تایتانا بودن. اما نکته مهم ماجرا این بود که زئوس حمایت گایا و رئا رو داشت. از طرفی هم زئوس موجودات زیادی رو از اسارت کرونوس نجات داده بود که اونا هم در ازای لطفش در جنگ با تایتان‌ها کمکش کردن. یکی از این موجودات سیکلوپ‌ها بودن که بعد از آزادی ابزارها و قدرت‌های مهمی مثل توانایی رعد و برق برای زئوس، نیزه‌ای برای پوزیدون و کلاهی برای هادس رو ساختن. در واقع ترکیب این قدرت‌ها و اتحاد میان کسانی که دل پری از کرونوس داشتن باعث شد تا زئوس پدرش رو شکست بده و اونو در اعماق تارتاروس زندانی کنه. مشابه چیزی که برای اورانوس پدر کرونوس هم پیش اومده. از اون پس زئوس جهان رو بین خودش و 2 از برادران دیگرش تقسیم کرد. طبق این تقسیم بندی پوزیدون خدای دریاها و هادس خدای جهان زیرین و مردگان شد و زئوس بهترین بخش که زمین بود رو هم برای خودش برداشت و بر کل جهان و دیگر خدایان فرمان روایی میکرد. ما بقیه خدایان هم که سهمی از این تقسیم بندی نداشتن متناسب با توانایی‌هاشون روی موضوعات مختلف تسلط داشتن. اما خب به قدرت رسیدن زئوس تازه شروع کننده بسیاری از جریانات و افسانه‌های مفصله که توی یک ویدیو فرصت دیگه حتما به سراغشون میریم. مرسی که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردین. اگه خوشتون اومده لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. زنگوله نوتیفیکیشن هم حتما فعال کنید تا اولین نفری باشین که میاین و ویدیو جدیدمون رو میبینید. تا یک ویدیو تاریخی افسانه‌ای دیگه مواظب خودتون باشید.